دیدی با باباها چقدر بچه‌هاشون میگن این کارو بکن این کارو نکن؟ توی این پست میخوایم چند تا از این کارا رو یاد بگیریم به انگلیسی، ببینیم که چی میشه. با هم همراه باشید. یکی از چیزایی که مامانا همیشه میگن که be careful. be careful یعنی مراقب باش. be careful. be careful. be careful. Oh, be careful, be careful, be careful. Oh, be careful, be careful, be careful. be quiet. be quiet یعنی ساکت باش. be quiet. be quiet. ساکت باش. Be quiet. You be quiet. Be quiet. You be quiet. behave یعنی مراقب رفتارت باش. behave یکی از معنی‌های behave البته به معنی مراقب بودن هستش، مثل be careful اونجوری هم معنی میده، ولی اون چیزی که مامان باباها میگن behave یعنی اینکه مراقب رفتارت باش. behave این یکی ها دیگه خیلی میگن، هممون شنیدیم، توی بچگی باهاش سر و کار داشتیم، البته الان سر و کار داریم، و اون این هستش do your homework. do your homework. do your homework. do your homework یعنی اینکه تکالیفت رو انجام بده. do your homework. homework به معنی تکلیف تنها نیست، ولی وقتی مامان بابا میگن یعنی اینکه تکلیفت رو انجام بده. do your homework یا اینکه وظایفت رو انجام بده. Do your homework. Do your homework. go to bed. go to bed برو بخواب. go to bed برو تو رخت خوابت. go to bed فکر میکنم که هر شب دیگه مامان بابا اینو میگن آخر شب به بچه‌هاشون go to bed برو بخواب. go to bed. Go to bed. Go to bed. اینه که هم خیلی خوبه، میگن که تا 3 میشمارم فلان کار رو انجام بده یا تا 3 میشمارم دیگه فلان کار رو انجام نده. اینو چجوری میگن؟ I'm going to count to 3. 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 count یعنی شمردن. to 3 هم که یعنی تا 3. I'm going to count to 3. I'm going to count to 3. تا 3 میشمارم. I'm going to count to 3. Charlotte, I'm gonna count to 3. No, Mom. Charlotte, I'm gonna count to 3. No, Mom. Did you brush your teeth? Did you brush یعنی اینکه مسواک زدن. Did you brush your teeth? Did you brush your teeth? آیا دندونات مسواک زدی؟ teeth یعنی دندونا. Did you brush your teeth? آیا دندونات مسواک زدی؟ Did you brush your teeth? Did you brush your teeth? اینم از پست مربوط به این که مامان بابا میگن فلان کارو بکن فلان کارو نکن. البته همه مامان بابایی مهرمون رو سر ما جا دارن و ما قدردانشون هستیم، خدا حفظشون بکنه، ولی می‌خواستیم اینا رو یاد بگیریم دیگه، به انگلیسی یاد بگیریم، ببینیم چی میشه. این پست رو واسه مامان باباها بفرستید که یاد بگیرن انگلیسی بگن. حمایت از ما یادتون نره، لطفاً پست رو سیو بکنید و برای دوستاتون بفرستید و اینکه در آخر مراقب خودتون باشید. خدا نگهدار.